هسته وقتی که سیستم کلیک میکنیم هم همون گپایی که ما در اباوت گفتیم در اینجا هسته. و دوستان حالی بطری خود را ما چطور چک بکنیم؟ بطری خود را ما یک کامنت در اینجا نوشته میکنیم، در اول CMD نوشته میکنیم، CMD خود را باز میکنیم، ران ادمنستراتور میکنیم، بعد یس میزنیم. یس زدم دوستان در این قسمت نوشته میکنیم که پاور CFG اینال فاصله فارورد سلش بعد از نوشته میکنیم چی؟ بطری ریپورت نوشته که ما اینتر بگو، بعد از اینی را کپی بگیره اینجا قسمت تا این سیش را اینی اندازه را کپی میگیری، کنترل سی در قسمت سرچ بار خود چی می‌کنی کنترل وی پیست و اینتر میکنی. اینی حالی کلی مشخصات بطری تر میاره. در این قسمت متوجه باش دوستا، اگه اینی بطری اگه 60,000 بود بفهم بطری کامل است، چهار چی داره، چهار خانه داره. اگر 41 بود بفهم نسبه است. دیگه اینیش که است 38 نه 38 تقسیم 60 کو برتی چی میکنه هیل باتری تو نشان میده. و هر چی بطری هیلتش بالا باشه این اندازه زیادتر چارج نگاه میکنه و صحتش بالاست. توسط از یک کد میتونیم ما و شما چک کنیم هیل باتری خود رو چک بکنیم. و دیگه یک برنامه دیگه داریم ما وقتی میریم خب یک چند آپشن دیگه این داریم دوستا. وقتی میری کامپیوتر میخری برو در قسمت دیسپلی سیتینگ قبلا خوانده بودیم ما میگیم اینجی وقتی کامپیوتر میخری اینیش هم خیلی مهم است. قسمت رزولوشن چی باید چند باشه؟ فول اسکرین باشه که این چند است؟ 1920 در 80 بالاترین اسکرین است که فول اچ دی است و اچ دی شی 1300 چند 1366 فکر کنم در 768 و همیشه کامپیوتر خریدیش چی باشه؟ بالا باشه. و دیگه که اومدید تست کردید دوستا اینجا قسمت میتونی چی رو تست بکنید؟ در قسمت ساوند بیا صدایش رو تست کو. یعنی قسمت بیا اینجا در منیجر اینو در سای در ویندوز که خوانده بودیم در قسمت وقتی کلیک میکنی در قسمت یعنی تست بیا تست بزنید چی میکنه لایت اسپیکرای تو تست میکنه. بعد از میکروفون دیگه تست بکنید دوستا این قسمت میای یعنی میکروفون ما در حالت چیسته موج است و در حالت ریکورد است. این میکروفون ما شما جور است. به این شکل میتونیم میکروفون خود رو چک بکنیم آیا میکروفون ما خراب است یا نه. خود به این شکل میکروفون چک کردیم. یعنی حالا ما یک برنامه دیگه داریم دوستان عزیز توسط از ما میتونیم چی بکنیم همین کیبورد خود رو چک بکنیم. ما از اپلیکیشن های زیاد داریم استفاده میکنیم دوستان از هر کدامش خواستیم یعنی کیبورد چکر است. ما وقتی روی از کلیک میکنیم و ایرا خب فکر کنم کار نمیتونه من ببینیم چی میشه. احتمالاً کار میته نه نمیته یک چیه ای کار نمیته دوستان کیبورد چکر هم میتونیم تمام کیبوردهای خود چک کنیم یک سافتویر که ما استفاده بکنیم. یعنی به درس امروز این اگه ما و شما یعنی می چیزا رو یاد بگیریم دیگه در قسمت کامپیوتر چک کردن هیچ مشکلی نداره.